نمیدونم چرا اینقدر گیر دادم به برگای این گل، چون دا نقاش یاد اون حرفش افتادم. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه، هیچ مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشید. خب من واقعا نمیدونم چرا اینقدر گیر دادم به برگای این گل، چون دارم یک به یک تمیزشون میکنم و متاسفانه چند وقتی هستش فکر کنم در روزی میشه برگاشو تمیز نکردم، خاطر همین خاک زیادی روش نشسته. حالا اون سمت رو من تمیز کردم ولی خب اینا رو نه. اون تو چی میبینید؟ خاک زیادی نشسته و با دستمال کاغذی باید تمیزشون کنم. حالا بعد این چه تمیز شد لباسامو آماده کنم و به سمت مدرسه حرکت کنم. اینم از نتیجه یک کار. واقعا حس خوبی به آدم میده، حس میکنم یه نفر واقعا بهم نیاز داره. و چیزی رو هم که الان دیدم متوجه شدم، دیدم داره بزرگترم میشه، یه شاخه اینجا داره در میاد. دوستان میخواستم، یعنی دانش آموزانم بهم گفتن آقا معلم لطفاً فردا با کت شلوار بیا مدرسه و منم خواستم به حرفشون گوش بدم، کت شلوار بپوشم و برم مدرسه. زمانی که حالا من لباسامو پوشیدم، کت شلوارمو آماده کردم و در حال پوشیدنشون بودم، متاسفانه با این صحنه روبرو شدم. کمربند شلوارم متاسفانه شکست و نمیتونم این کار رو انجام بدم، یعنی کت شلوار رو پوشم. الانم دقیقا ساعت 5:27 هستش. افسردگی قطبی با حاله، یه زمانی هستش کلا خوابی، یه زمانی هم هستش که بیداری و یک انرژی مضاعفی در بدنت حس میکنی. دقیقا من امروز همون روزه که یک انرژی مضاعف در بدنم هستش. از این بابت واقعا خوشحالم که این نوع افسردگی رو دارم.
و خورشیدی که کم کم داره بیدار میشه یا طلوع میکنه. واقعا قشنگه همچین صحنه دیدن طلوع خورشید، واقعا خوشحال کننده و لذت بخش. ببینم میشه زومش شه. دوستان، حالا قبل از اینکه من بیام اینجا داخل پارک یک پخش زنده رو شروع کردم و حالا مخاطبان گفتن از صدات معلومه که خیلی خوشحالی. آره واقعا امروز بدون هیچ دلیل خاصی خوشحالم و انرژی مضاعف داره. عاشق طبیعت و زیبایی هستم. خب قبل از اینکه برم مدرسه فرصت اینو دارم که حالا برم یک آش داغ و خوشمزه حالا سفارش بدم و بخورم و بعدش به سمت مدرسه حرکت کنم. کاش بتونم امروز برم روستای مونو و از اون روستا واسهتون فیلم برداری کنم. این ما واقعا منو یاد یه نفر میندازه، یه نفری که حالا به قول خودش یا ماهی که به تازگی ظاهر میشه یا ماه کامل رو فقط دوست داشت و ماه نصفه یا اینجور چیزا رو اصلا دوست نداشت.
قربانی خوب عزیز. سلام علیکم. صبح بخیر آقای سیمون. خبر؟ حالت خوبه؟ قربونت عزیزم. چاکرت. دانش آموزا من میگم چشمات رو بزن ویدیو داخل کلاس سورپرایز کنیم. نمیدونم حالا سورپرایز شد. Hadi rökere, benim hadi orada değil. دستتون در نکنه خیلی قشنگه. دستتون در نکنه. شمعه بریم تو اردو خوبه؟ سنیو پیلسه پیلسیسه نه بجاش بشین فعلا بریم بشین. سلام مجدد خدمت همه شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع با خوشی رو سپری کرده باشین. دیدین امروز چقدر شاد بودم، چقدر انرژی مضاعف داشتم. الان برعکس شده. خیلی وقت بود از حال روحیم بهتون نگفته بودم. میدونم خیلیاتون با دیدن این ویدیو کانال رو ترک میکنید و دیگه ویدیوهای من رو مشاهده نمی کنید. بهتونم این حق رو میدم. منم اجازه شما بودم همچین تصمیمی رو میگرفتم، چون دیدن افسردگی یک نفر اثرات بعدی داخل زندگی داره. راستش از تنهایی میتنفرم. از اینکه بیام داخل خونه و اینکه کسی منتظرم نباشه، اینکه لعنت به اون شخصی که بار اول افسرده شد و این بیماری آورد. من انواع مریضی های جسمی رو دارم، ولی هیچ کدوم از اونا دردناکتر است بیماری روحی و روانی نیست. جسمی رو میشه با دارو درمان کرد، ولی روحی رو نه. الان هم که دارم با شما این حرفا رو میزنم فقط خواستم با یه چی درد دل کنم. خواستم دردامو واسه یه نفر بگم. از مدرسه اومدم
خسته بودم، خوابیدم. به محض اینکه بیدار شدم حال روحیم تغییر کرد و چیزی هم که بدترش کرد این بود که به گذشته فکر کردم. تابستون گذشته بود، سال گذشته، وقتی داخل چادر زندگی میکردم به خواهرم پیام دادم، زنگ زدم، گفتم به بابا یا داداش بزرگم و بگو اجازه هست من برم داخل یکی از زمین ها یا اتاق کوچیک واسه خودم بسازم. خواهرم بعد از مدتی بهم زنگ زد، گفت امران نمیتونی بری لردگون، شهر لردگون یه خونه اجاره کنی چون اونا مخالفن، تو رو از ارث محروم کردن. من کاری به ارث و میراث ندارم، واقعا کاری به هیچ چیزی ندارم. مادیات واسه من مهم نیست. اگه مادیات واسه من مهم بود میرفتم شکایتشون رو میکردم که به زور خودروی منو ازم گرفتن. خودرویی که سندش متعلق به منه. برای خرید اون ماشین من دو شیفت کار میکردم، علاوه بر اون شبا هم کار میکردم. ولی اونا به ناحق از من گرفتنش. واقعا مهم نیست مادیات واسه من. آزار و اذیتی که برای من درست کردن در اومد. نمیدونم دارین این ویدیو رو میبینین یا نه. منظورم خانواده. خیلی خیلی سعی کردم نفرینتون کنم. خیلی سعی کردم بگم کاش زندگیتون مثل زندگی من بشه، ولی واقعا نتونستم، چون مثل شما نبودم. مثل شما خودخواه یا بیرحم نبودم. یه نفر سوال پرسیده بود شده تا حالا کسی رو حلال نکرده باشی؟ وقتی این سال خوندم 2 نفر به ذهنم رسید. کسی که اولین نفر یکی از فامیلای خودم که امیدوارم زندگی خودش یا زندگی پسرش
دقیقا مثل زندگی من میشی. زجرها و دردایی که من کشیدم اونو هم بکشم. هر کاری کردم، من همه رو هلال کردم. من از همه گذشتم به غیر از اون یکی از فامیلم. اون نامردی که در حق من و خانوادم کرد. بذاری من یه حقیقتی دیگه هم بهتون بگم. من سابقه تشنج داشتم به خاطر آزار و اذیت و فشارهای خانوادم. وقتی حالا پیش خانوادم زندگی میکردم، پدر، مادر، خواهر، برادر، همشون آرزوی مرگ منو کردن. میگفتن کاش بمیری. نتونستم تحمل کنم. رفتم اتاق کوچیکم، دراز کشیده بودم. خواهرم اومد داخل اتاق. خواهر کوچیکم گفت ای کاش همینجوری که الان دراز کشیدی همینجوری بذارمی داخل قبر. بعضی از حرفا رو واقعا نمیشه فراموش کرد یا تحمل کرد. اون حجم از فشار رو نتونستم تحمل کنم. تشنج کردم. منو بردن بیمارستان و جالبیش اینجاست خانوادم مخصوصا داداش بزرگم به خاطر حفظ آبروی خودشون، این چه دلیل اذیت تشنج منو بهشون نگه، به دکترها به مردم نگه، گفتن مواد مخدر مصرف کردی و به خاطر همین تشنج کردم. روزی که منو از خونه انداختن بیرون با کتک کاری بود. داداش کوچیکم، مادرم، خواهرم، عروسمون همه ریختن رو سرم. یادم نمیره اون روزا رو. دهنم پر از خون شد. ولی با این حال دلتنگشون هستم، ولی دیگه حاضر نیستم پیششون زندگی کنم. حاضر نیستم برگردم خونه. وقتی رگ دستمو زدم، حالا خانوادم بودن بالای سرم.
مادرم گفت ولش کنید، بذارید بگیره. چند روز پیش در مورد یه مادر و دختر صحبت کردم، اینکه پسر خودشون رو کشتن. وقتی اون خبر رو شنیدم و خوندم یاد مادر خودم افتادم، یاد اون حرفش افتادم چه گفت ولش کنید بذارید بمیره. میترسم از آینده، میترسم از اینکه دوباره ضعیف بشم، نتونم قوی بمونم و کاری رو انجام بدم که قابل جبران نباشه. یکی از یوتیوبرهای حال بسیار معروف ایران جرپرم هست، بعد از هر ویدیوش میگفت اول پولدار باشید و سلامت باشید. بعد از مدت ها که وارد کانالش شدم دیدم متاسفانه همسرش دچار اسکیزوفرنی شده. اون یوتیوبر گفت حاضرم تمامی ثروتمو بدم ولی همسرم درمون بشه. پس من همین آرزو رو واسه تو میکنم، این که اول سلامت باشید، مخصوصا از لحاظ روحی، بعد پولدار باشید. دقیقا برعکس اون یوتیوبر. از این که شما رو ناراحت کردم معذرت میخوام، ولی واقعا نیاز داشتم این حرفا رو به کسی بگم، نیاز داشتم با کسی درد دل کنم. امیدوارم هر کجای جهان هستید، در هر کشوری زندگی میکنید، یک زندگی شاد و پیروز و موفق و پربرکتی داشته باشید. دوستتون دارم.